شورای حراست و ثبات مشروعیت حکومت وحدت ملی را نقد کرد. این شورا دیروز در نشستی گفته است که در افغانستان خلای قدرت وجود دارد و 3 ماه بعد کارکرد این حکومت کاملا نامشروع می شود. اما آیا این حرکت اپوزیسیون هشدار است یا اصلاح کنش های حکومت؟ در برنامه امروزی به ریشه و بین موارد می پردازیم. سلام، من سید جمال هاشمی هستم. مهمانانم در این بحث آقای محمد هارون بارکزی، تحلیلگر سیاسی، و همچنان آقای داوود اساس، مشاور ریاست اجرایی با ما هستند. خیلی خوش آمدید مهمان عزیز. در آغاز آقای بارکزی، چرا حکومت وحدت ملی در صدد از دست دادن مشروعیت خود است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض درود دارم به شما، به مهمان گرامی و به تمام بیننده های رادیو تلویزیون خورشید و همچنان طاعات و عبادات تمام امت مسلمه را از درگاه خداوند به خاطر صلح دائمی بر خاطر افغانستان استدعا دارم. طوری که شما مستحضر هستین که حکومت وحدت ملی از بد به تاسیسش به اساس یک توافق سیاسی به میان آمد، امروز اپوزیسیون، احزاب، شوراها و ائتلافهای بزرگی که در مقابل حکومت وحدت ملی ایجاد شدند، اینا شخصیتهایی بودند که در انتخابات و نحو یکی از تکتهای انتخاباتی یا قویترین تکتهای انتخاباتی یا تحول و تداوم یا اصلاحات و همگرایی بودند که شما واقف هستین. چرا اینا فاصله گرفتن و چرا اینا امروز در مقابل حکومت وحدت ملی اینا ابراز نظر میکنن که حکومت وحدت ملی مشروعیتش زیر سوال است، حکومت وحدت ملی نیاز به قانونگرایی داره و حکومت وحدت ملی از قانون اساسی افغانستان فاصله گرفته و تکت های انتخاباتی را قناعت داده نتانست و سهم مزون از قانون اساسی فاصله گرفته. دقیق تر میشه واضح بگوین؟ یقینا شما ببینین وقتی که در منشور انتخابات تحول و تداوم تکت پیشتاز در سال 1393 در انتخاباتش بودن، اونا 6 چیز در منشور انتخاباتی خود ذکر کرده بودن. اول گفته بودن که ما به اساس توافق سیاسی هیچ حکومتی را قبول نخواد کنیم، یعنی هیچ حکومت سهامی بر ما قبول نخواد بود. یکب دومش گفته بودن که ما با اساس شایستگی و ما در رده های بالای حکومت تعینات خود خواد کردیم. سیم گفته بود که بین ارگ و بین مردم خلاف اینها هستند. بله، گفته بودن که بین ارگ و مردم فاصله را ما دور خواد کردیم، هیچ از افغان و از دیگه افغان کم و زیاد نخواد بود. شما امروز ببینید که در سکتورهای امنیتی ما روز به روز وقتی که قربانی میگیرن، وقتی که اونا به صفوف جنگ میرن، اونا شهید میشن، اونا زخمی میشن، مسئولیت ایمانی و وجدانی از اینا ارتباط میگیره به حکومت وحدت ملی، حکومتی که به اساس توافق سیاسی به میان آمده و او حکومت 2 سال در متن از توافق ذکر شده که 2 سال حکومت عمر داره. بعد از 2 سال یعنی سنبله 1395 حکومت وحدت ملی مشروعیتش که به اساس متوافق سیاسی بود، نه به اساس رأی مردمی و نه به اساس قانون اساسی به پایان رسیده و آن نیاز به رفرندوم مردمی و یا لوی جرگه قانون اساسی است تا ملت افغانستان به خاطر اقتدار نظام افغانستان یک حکومت را داشته باشه که مبتنی بر قانون اساسی و برخواسته از آرای مردم باشه. تشکر. آقای اساس، قسمی که آقای بارکزی گفتن حکومت وحدت ملی از قانون اساسی فاصله گرفته، شایسته سالی مد نظر گرفته نمیشه، آیا واقعا چنین است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. داخل تلویزیون طول کارکون خوردن جنای متهم بارکزی سب تست سلامون آب جزا رابسو مشروعیت حکومت مشروعیت که حکومت نن ندرلوده، پرونی هم ندرلوده. توافقنامه تا که موش قانونی بانه ورکو نو دا توافقنامه که هیچ یو ځای نه دی راغلی چې حکومت یا د 2 کلونو یا د 3 کلونو دپاره ده. دا حکومت به زه به دې خبرې ته راستم، جناب محترم داوودزی صاحب خبرې ته، داوودزی صاحب د افغانستان یو سیاسیون ده، کاشکې دا خبرې د ده خپلې وای چې پرون یې وکولې. دا هغه څه شوي چې چا بل چا ورته ویل چې دا به کوي نن ماښام. بس آیا آقای داوودزی لوډسپیکری است؟ دا واقعیت خو شایسته سالاری یوازې دا مطلب نه که داوودزی په حکومت کې شایسته سالاری بی؟ جدا از آقای داوودزی، یک فرد عادی میتونه که در یک پست حکومتی برسه بدون واسطه؟ دا به موږ وګوره تر پخوا نه ډېر و زمینه دیتا مساعد. اما وضعیت برعکس چیزی است که شما میگین. خب دا به خلق قضاوت کنه.
دا قضاوت که ما چیزی را که من گفتم قضاوت مردم است زه درته دا قضاوت که موږ درته وایو چې پرون داود زی صاحب یا عادي صاحب پر سر د اقتدارولو ما و تا تر دې نه اضافه په ور کې سوځل کېدلو نو نن بیا هغه د موږ د دوی د خولې نه نه څه دا قبلولی خلق بل څه وایي ګورئ خلکو ته راسې بل څه وایي آقای اساس ما از پیش ما میخوایم بپرسم که حکومت فعلی شرکت سهامی است یا خیر فکر میکنن که شرکت سهامی بود شال شرکت سهامی نیست با چی دلیل سهامی است آیا بر سر هر چوکی امروز و فردا جنجال های نیست یک جنجال به شما بر ما نشان بده یک جنجال نشان آقای برگزای آقای اساس میگن که شما یک جنجال بر ما بگین میشه شما وضاحت بدین در این مورد من میگم که یکی بحث زربنا است و یکی بحث روبنا یکی به چشم ملت خاک زدن است و یکی واقعیت به مفهوم واقعی کلمه به مردم زعامت و حکومت و ارائه خدمت رساندن است شما ببینین و حکومت وحدت ملی به چشم مردم خاک میزنه یقینا اگر خاک نمیزه شما جناب اساس صاحب گفتن که یک مخالفت شما نشان بتونین شما دین رو دو روز قبل شما دیدین سخنان آقای دوستم معاون اول رئیس جمهور که با صراحت در خط مقدم نبرد گفت که این حکومت 50-50 بین دو نفر تقسیم شده ما در این حکومت رای آوردیم این اخلاق سیاسی ایجاب نمیکنه که ما به حاشیه رانده شویم و ما را سهم ما را مد نظر گرفته نشه چرا سخنگویای حکومت وحدت ملی از مراجع معتبرش جرأت اخلاقی به خاطر بیان و توجیه عمل کرده خود نداره بدیل چی است؟ ما فکر میکنم که لوی جرگی قانون اساسی افغانستان که صریحا بند حقوقی امین جاست وقتی که یک حکومت به اساس توافق سیاسی به میان میه رای مردم و انتخابات زیر سوال میره او حکومت از خود عمر موقت می داشته باشه مثل که حکومت وحدت ملی به اساس توافق سیاسی بین دو جنای درگیر به میان آمد که آقای دکتر عبدالله و اشرف غنی باشه حکومت دو سال عمرش پوره بس شده آقای بارکزایی فکر نمیکنین که اگر لوی جرگه دایر شوه و ای همه وقت گیر شوه و تا او وقت حکومت در انزوا قرار بگیره؟ نه خیر من فکر میکنم که حکومت وحدت ملی اگر فرصت را به خاطر بیکارگی خود دگام به تمدید بکشنه ای وقت گیر است لوی جرگه قانون اساسی افغانستان متشکل از ولسی جرگه از مشران جرگه از شورای ولایتی و متنفذین پس شما یگانه راه حل لوی جرگه استراری میگید یعنی لوی جرگه قانون اساسی افغانستان و یا رفرندوم مردمی باید صورت بگیره تا ملت افغانستان بالای اقتدار تصمیم خود تشکر بگیره. آقای اساس وقت معاون ریاست جمهوری معاون اول ریاست جمهوری میگه که رئیس جمهور اینا را داشته کشانده و چوکی ها تقسیم شده حالا وقتی بین رئیس و معاون تفاهم که ضرور است موجود نیست این حالت نشانگر چی است؟ گوری په دنیا که حکومتون یا پر عذاب و یا پر سیاستون سیاستون رو بند تقسیم دیده و ده بند سرگم نپرتون پا افغانستان که دی غالی چی پر قومون رو بنده تقسیم که دا حکومت دا سیاسی توافقنامه چې امضا کېده له خپله داود زی صاحب ورته ناست په هغه وخت کې دې ولې سترګې پټې ولې چې هغه وخت کې دې پرېښوې وزارت هغه د وزارت داخلې د شیرین چوکۍ تر نامه لاندې ناست وې ته ګوره زه وایم چې ما مخکې ول چې دا خبرې پردی دي دا خبرې پس شما فکر میکنین که آقای داود زی و اعضای این شورا در کل اپوزیسیون چشم به چوکی ها دوخته بودن ګورې کم اپوزیسیون اپوزیسیون خپله لایه لري اپوزیسیون باید دولت نه په رسمي ډول یو اجازه واخلي اراست او ثبات شورا د اپوزیشن هلته یو راټول سوی ده دا ولې ټولې هغه څیرې دي ګورې که موږ پر حقیقاتو باندې راسو دا کومې څیرې دي کومې څیرې دي د افغانستان خلک د افغانستان خلک په دې باندې بیا باور او اعتماد کولی سي هیڅ وخت نه دا ګورې ما مخکې درته وویل چې دا وینا پردې ده دا د جناب رئیس صاحب جمهور کرزي وینا ده چې ولاړ شه داود زی صاحب دا ووایه و ولاس خرم صاحب دا وکوه دا حق د چا حق د وزارت خارجه د مخه څنګه د تناست مالز د حکومت بدنامه اوسه تشکر آقای بارکزایی برمیگردیم به بحث اپوزیسیون در تمام جهان معمول است که اپوزیسیون ها نقد میکنن و راهکار پیش میکنن اما در افغانستان قسمی که دیده میشه این شورا و در کل اپوزیسیون به نحو هشدار میده حکومت چرا جناب وقتی ما میگیم که جناب داوزه سی فرض کو با قول جناب حساس سیب که اینا گپ از خودشان نیست و گپ کرزه سیب یا کسی دیگری هستن وقتی که واقعیت بیان میشه از طرف هر رهبر
دولت افغانستان و اپوزیسیون افغانستان انعطاف اخلاقی و سیاسی و یکقدر برداشت باید داشته باشه که به خاطر اصلاحات خود او را به قول معروفش اونا را باید بپذیرن. امروز ببینید که دین روز با یک شکل خیلی فجیعش معاون سخنگوی رئیس جمهور ابراز داشتن که اپوزیسیون افغانستان و کسایی که در خارج از چوکات حکومت وحدت ملی حرکات سیاسی دارن به خاطر نظام بپرسم آقای بروزی که اونا قانون اساسی رو نمیفهمن. آقای اساس گفتن که دست آقای کرزی در پشت این شورا است، شما تایید میکنید یا رد؟ فرض کو اگر دست آقای کرزی در پشت دی شورا و در دیگه احزاب سیاسی افغانستان هم باشه، کرزی رئیس جمهور افغانستان در دو دور بوده، او یک شخصیت ملی است، امیال هیبت و قدرت سیاسی آقای کرزی هم در سیاست خارجی و هم در سیاست داخلی از رهبران حکومت وحدت ملی که یعنی شما تایید میکنید که دست آقای کرزی در پشت از این شورا است؟ من فکر نمیکنم که من واقفیت ندارم که دست آقای کرزی در قبال از این گپا باشه، لیکن با قول خود کرزی صاحب که در مقابل منافع ملی خود من باز به کرسی خود نمیشنم، لیکن وقتی که بحث از حکومت داری و داخل ارگ میشه باز دوم مداخله ندارم. شما ببینید که بعد از اینکه آقای دوستم ابراز نظر میکنن شکنندگی داخل نظام ما میگیم که عواقب ناگوار دارن، پیام کرزی صاحب و پیام داوزی صاحب پیام دیگر رهبرای افغانستان اوقدر شکنندگی و فکر نکنم که برای نظام داشته باشه، شکنندگی داخل نظام حکومت ورشکست میسازه. شما بعد از ابراز نظر آقای دوستم دیروز همزمان دکتر صاحب عبدالله که جناب اساس بنمایندگی از اونا صحبت میکنن، اونا در حاشیه کنفرانس مطبوعاتی خود گفتن که حکومت وحدت ملی و ارگنشینان داخل که هدفش رئیس جمهور بودن شانه خاری میکنن از اصلاحات انتخاباتی، بخاطر از اینکه در نتیجه تمام زد و بدخوردهایی که در داخل ارگ وجود دارن اونا میخوان که در نتیجه حکومت وحدت ملی یک اصلاحات کمیسیون انتخاباتی هم به اساس حکومت و درخواست حکومت تشکر. وحدت ملی به میان بیاد و یک پارلمان وحدت ملی که باز خلاف قانون اساسی سفاس. و خلاف آرمان های مردم افغانستان باشه به میان بیاد. تشکر آقای اساس. قسمی که آقای بارگزی گفت یک دیدگاه به است که بعضی از موره های ناکام حکومت قبلی آمدن گرد هم شدن و یک اپوزیسیون جور کردن و این به خاطری است که به اینا کرسی های حکومت نرسیده، آیا واقعا چنین است؟ دا گوری دا واکتونه دی اپوزیسیون در چند جور سویده؟ هر کسانش در حکومت نجاید نوالورده پا حکومت که وادی ارشته سویده دکتر صاحب اشرفخانی دکتر صاحب عبدالله دیر دزدی مرگری ولو هاگو دا اگه دا پارا کار کوی وقتی سی چوکی ارشته پیدا نسوله نو شورای راست سوله شورای ایراسات اخوات اپوزیسیون سو زبه یو شب مثال درتم عدی صاحب اپوزیسیون جول کی وقتی یو والی ورته رئیس جمهور غنی ورته کانی سولو د زابل والی د عدی صاحب د نزدې مرګور د رابری غلو سی وو یو والی ورکه تاسو د عدی صاحب خبر بیا دغه ورځ نه اوریدلی دي هغه څونه تیز تیز کده ول زه انتخابات غواړم په دوی میسته کې غواړم سبا غواړم زه د حکومت نه لوم پس هدف کلی اپوزیسیون فعلی بزرګان کرسی بلند د داوودزی صاحب لوی د دې لوی خاص یو سفارت ته یو سفارت کنن د ایران یا پاکستان یا تاجکستان ورته ولسی سبب د حکومت نشه حکومت نه یي زه به وایم چې درته ما د افغانستان حکومت د حکومت سره اوس یو په یو شکل په اقتصادي لاس سره مشر راولین لرو زه هم بس ده د دشمن په ځرنده کې اوبور تو ول دي د داوودزی صاحب خبر زه داوودزی صاحب ته ډیر په احترام باندې د افغانستان یو سیاستمدار ده چې دی وایي درې میاشتې دې حکومت دوام ده د دې حکومت درې میاشتې دوام نه ده دې حکومت دوام به زه ډېر وایم چې ډېر وخت به وي ځکه د دې حکومت خلک حمایه کوي د دې حکومت باندې یو ځای د پاکستان فشار ده بل ځای د ایران فشار ده بل ځای د داوودزی فشار ده وسله زه وایم که اپوزیسیون یې راسه لار د حل دپاره دا نهسې درې میاشتې وخت ورکوم دې حکومت ته که دا حکومت ماجر دی یا میلمانه دي راغلي دي څه وایم داوودزی صاحب تر تا نه د دې حکومت خلک ډېر ښه میلمانه قربانه دي تر تا نه دغه عبدالله ډېر وخت په دې افغانستان کې تېر کړی ده تر تا نه ډاکتر صاحب اشرف غني هغه یو پامیل ده چې خلک یې پېژني زه درته وایم ته هم د دې مملکت سیاسیون یې هغه هم سیاسیون دی راسئ چې یو لاره جوړه کړو د لارې د حل دپاره موږ دې ته نه چې حکومت ونړومه زه دې دپاره چې نن پاکستان په افغانستان کې مداخله شروع کړې ده دې دپاره یو برنامه لرې ده وځی صاحب ولې دې دپاره څه نه وایې د دغه اوبو د مهرولو دپاره چې اوس افغانستان حکومت د دې دپاره یو ټینګ اراده لري د دې دپاره یو پلان لري راوړه دا پلان راوړه د امنیت دپاره چې نن په هر ولایت کې په سلګونو کسان امنیتي قواوې په
شهادت رسید د دې لپاره یو پلان لري راول د پلان راول که یو واسطه دا پلان لري چې لوی جرګه لوی جرګه چیرې لوی جرګه ته د خپل کور د کرباغ امنیت نشي ساتلی ته ماته بیا د زابل امنیت ساتي تشکر آقای د اساس میگه وقتی یک کرسی یک ولایت به پوزیسیون داده میشه پوزیسیون خاموش میشن ما فکر نمیکنیم که بزرگترین ائتلافا رهبران و احزابی که در افغانستان با سطح کرسی معاونیت ها و بسط وزرا و بسط وکلا و بسط بزرگترین منصب های حکومت بودن اونا باز امروز به خاطر گرفتن یک ولایت و به خاطر گرفتن یک سفارت باز بالای حکومت فشار در کل شما بسط خیلی بزرگ فکر میکنین به منافع ملی کشور ما باید دوچار اشتباه نشیم ما به خاطر تحقق آرمان های مردم افغانستان به خاطر قربانی سکتورهای امنیتی و به خاطر مطابقت به قانون اساسی افغانستان یک حکومت به خاطر زمین مبارزه میکنه نه به خاطر یک حکومتی که به اساس توافق و جانکری ساخته شده باشه پس وقتی که حکومت وحدت ملی توان و ظرفیت اینها در حکومت یعنی گذشته به حد پول به دست آوردن به حد قدرتمند شدن که حکومت فعلی فعلا در محکمه کشیدن اینها حکومت وحدت ملی اینقدر ظرفیت نداره که بررسی بکنه پرونده های یک شخص در افغانستان که قانون اساسی برشان اجازه داده و نظام عدلی و قضایی باز از این حکومت ناکارا دفاع کردن من فکر میکنم که اشتباه محض بیشتر نیست تشکر آقای اساس محمد بین خیلی کوتاه 15 دیر حکومت و سنوالی تمارپی دی واز دا وجی صاحب دا غم دا دا تشکر خلق تمارپی که چه ز پرون چه سنوالی تمارپی کدم یعنی پرون دا اپوزیشن پر خبر باندې مارپی سم ز وایم ګوري زوایم د زده حکومت د حکومت طرفدار نه کوم زده حکومت زده خلکو په ورس وځلایم زده د وځي زده قانوني زده خلکو تر دا وسه په ور کلم به زده غو د لاس را پیښه تشکر آقای اساس آقای مرزایی چون وخت مو تمام است خیلی حداقل حداقل اگر می حکومت قانونی باشه اگر می ډاکټر صاحب اشرف غنی به اساس آرای مردم آمده باشه پس اما دستاوردی که حکومت وحدت ملی برای مردم افغانستان داره تشکر چی آقای بارگزای و آقای اساس از حضورتان در برنامه و تشکر از شما بینندگان عزیز که تا این دم ما را همراهی کردید پس از وقفه کوتاه همکارم رازقر مرور داره به سایت ها و روزنامه های داخلی و خارجی تا دیدار دیگر در پناه خداوند باشید سلام من رازقیار هستم و بخش مرور بر روزنامه ها و پایگاه های مهم اینترنتی امروز خوش آمدید روزنامه ها و پایگاه های اینترنتی امروز بیشتر مطالب و تبصره های خود را به گزارش ها در مورد بی‌نتیجه ماندن گفتگوهای صلح با حزب اسلامی و انتقاد اخیر عبدالرشید دوستان معاون اول ریاست جمهوری درباره تقسیم قدرت در حکومت وحدت ملی پرداختند سرتاج عزیز میگوید طالبان کابل را تصرف کردن نمیتواند اما به جنگ ادامه میدهد پایگاه اینترنتی رادیو آزادی نگاشته است سرتاج عزیز مشاور امور خارجی نخست وزیر پاکستان روز دوشنبه به خبرنگاران گفته است که تلاش های صلح در افغانستان در حال حاضر متوقف شده است و سرگرفتن آن به وقت و زمان نیاز دارد و افزوده که طالبان نمیتواند کابل را تصرف کند ولی به جنگ ادامه میدهد سرتاج عزیز به رسانه های پاکستانی گفته است که اگر طالبان در میدان نبرد دست بالایی داشته باشد و مذاکرات صلح حاضر نخواهد شد ولی اگر شکست بخورند شاید به گفتگوهای صلح آماده شوند مذاکرات صلح میان حکومت افغانستان و حزب اسلامی با رهبری گلبدین حکمتیار به بنبست مواجه شده است آژانس خبررسانی اسوشیتد پرس گزارش می‌دهد که این گفتگو پس از آن به بنبست مواجه گردیده که حزب اسلامی به مسوده توافق نهایی که چند هفته قبل به میان آمده بود خواهان تعدیلات شد این تعدیلات به ارتباط قرارداد امنیتی با آمریکا و جدول زمانی بیرون شدن قوای خارجی از افغانستان پیشنهاد شده بود ولی امین کریم نماینده حزب اسلامی گفته است که آغاز گفتگوهای صلح یک ابتکار حزب اسلامی بود و آنها هنوز هم پابند به تعهدات خود هستند روزنامه هواد نیز در سرمقالهش در این باره نوشته است که امیدواری ها برای این بود که مذاکرات صلح با حزب اسلامی به رهبری گلبدین حکمتیار نتیجه مثبت در قبال داشته باشد اما به نوشته سرمقاله نویس دیده شد که این تلاش ها مخلصانه نبوده در ادامه این روزنامه آمده است که گلبدین حکمتیار در مقاله گفته است که روند صلح با شکست روبرو بوده و نویسنده میگوید که بر اساس برخی گزارش ها حزب اسلامی به تعهداتش درست عمل نکرده سرمقاله نویس میگوید که گلبدین حکمتیار برای صلح شرایط تازه را وضع کرده بود وضعیت ولسوالی کوت ولایت ننگرهار پس از آن رو به وخامت گذاشت که گروه داعش پسته های پلیس محلی و نیروهای خیزش مردمی را در این ولسوالی ها هدف حملات تهاجمی قرار دادند
به گفته مقامات در تازه ترین درگیری ها در ولسوالی کوت ده ها عضو گروه داعش کشته و زخمی شدند. دگرمن شیرین آقا آمر ارتباطات استراتژیک و امور عامه قل اردوی 201 سیلاب به صدای آمریکا گفته که در نتیجه عملیات هوایی و زمینی در 24 ساعت گذشته در ولسوالی کوت 47 عضو گروه داعش کشته و 44 تن دیگرشان زخمی شدند. داعش به خاطر جلوگیری از پیشروی نیروهای امنیتی ماین‌گذاری کردند و به گفته دگرمن فقیری تا کنون 30 حلقه ماین ضد وسایط کشف و خنثی گردیده است. روزنامه تلگراف نیز در شماره اخیرش به حمله داعش در ولسوالی کوت ننگرهار اشاره کرده و از کشته شدن ده ها عضو داعش، نیروهای امنیتی و غیر نظامیان نوشته است. به نوشته تلگراف این حمله تندروان داعش درست 3 ماه بعد از آن صورت گرفته که رئیس جمهور غنی گفته بود که این گروه تندرو از افغانستان پاکسازی شده است. به نوشته روزنامه اردوی آمریکا تخمین کردند که 1000 تا 3000 جنگجوی داعش در افغانستان فعالیت دارد که علیه حکومت و طالبان می جنگد. به نوشته این روزنامه این گروه تا حد زیاد متشکل از طالبان ناراضی افغان و پاکستانی، اسلامیست های ازبکستان و باشندگان محلی است. و روزنامه کابل پست در صفحه نخستش به انتقادات اخیر عبدالرشید دوستم معاون اول ریاست جمهوری پرداخته است. نویسنده مطلب این اظهارات آقای دوستم را به نشر رسانده که گفته است رئیس جمهور و رئیس اجرایه قدرت را بر اساس 50% تقسیم کردند. آقای دوستم این تقسیمات را عادلانه نخوانده و گفته است که رهبران حکومت پولهای سیاه را با هم تقسیم می کند. کابل پست نوشته است که رئیس جمهور غنی در صورت عدم حضورش در افغانستان آقای دوستم را سرپرست تعیین نمی کند و این اظهارات جنرال دوستم نیز در واکنش به همین موضوع صورت گرفته است. از همراهیتان تشکر. تا دیدار دیگر، خدا نگهدار.